سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه کریپ رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. کریپ یک نوع شیرینی فرانسوی هست که از پنکیک نازک‌تره و معمولاً برای صبحانه و یا عصرانه سرو میشه. مواد لازم: آرد سفید 1 پیمانه، شیر 1 پیمانه، شکر قهوه‌ای 1 قاشق غذاخوری و مقدار خیلی کمی نمک، کره آب شده 2 قاشق غذاخوری و تخم مرغ 2 عدد. ابتدا تخم مرغ رو با نمک، شکر و کره با همزن میزنم و کم کم شیر رو اضافه میکنم. مواد که خوب با هم مخلوط شدن، آرد رو اضافه میکنم و مایه کریپ آماده است. یک تابه رو روی حرارت متوسط گاز گذاشتم و با مقداری اسپری کره اون رو چرب کردم. 1 پیمانه از مایه کریپ برمیدارم و روی سطح تابه کاملا پخش میکنم. بعد از گذشت 3 الی 4 دقیقه وقتی که حباب‌های ریزی روی سطح ایجاد شد، یعنی وقتشه که کریپ رو برگردونیم تا اون طرفش هم سرخ بشه. محبوب ترین و معروف ترین حالت سرو کریپ با نوتلا و توت فرنگیه که واقعا ترکیب بی‌نظیری داره و به نظرم هیچ کس نمیتونه بهش نبگه. حتما این هفته برای خودتون این کریپ خوشمزه رو درست کنید و از طعمش لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و برای دریافت ویدیوهای با کیفیت سابسکرایب کرده و عضو کانال بشید.